بعد از آن گفتن که فقوت الروح ارواح المعانی وليس بأن طعمت وأن شربت. قوت روح، قوتون یعنی چیزی که انسان از وی قوت میگیرد، رزق، طعام. قوت روح ارواح المعانی، قوت روح یعنی غذای روح، غذای معنوی هست. وليس بأن طعمت وأن شربت. غذای روح اینه که طعام خوری و شراب نوشی. یگان طعام این است که همون طعام خورید و الله تعالی خوب شناسید. یگان شراب این است که شراب نوشید و تقواتون زیاد شود. انسان از دو چیز آفریده شده است. الله تعالی گفت که فاذا سویته و نفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین در سوره حجر. اگر من انسان را آفرم، شکلش مکمل شد، اعضاهاش بطون مکمل که شد، بعد اینکه اعضاهاش مکمل شد و نفخت فیه من روحی، از روح خودم برای او اگر جان پوف کنم، فقعوا له ساجدین، سپس شما به آدم سجده کنید. گفت فرشته ها را امر کرد بعد اینکه روح می درآید سجده کنید. یعنی این جسمشان بود و وقتی که گفت از روح خودم جان دادم بعد شما سجده کنید. بنابراین انسان هر طعامی که میخورد، شرابی که میخورد، لباسی که میپوشد، خانه‌ای که در آن زندگی میکند، همش از جنس زمین است. کرته ها تا پخته هست مثلا، یا مثلا بگذار پشمی حیوان ها باشد، از زمین است. آنها از زمین گیاه میخورند، میروید میخورند و در نتیجه موی آنها میسبزد. این چنین پخته و دیگر محصولات و نباتات هم از زمین میسبزد. تمام اون چیزی که انسان میخورد و مینوشد اصلش از زمین است. لیکن روح انسان، غذای روحی را از کجا میگیرد؟ از آسمان. قرآن، سنت و این چنین عبادت الله سبحانه و تعالی. روح انسان از آسمان قوت میگیرد، نه از زمین. فقوت الروح ارواح المعانی، یعنی گفتن غذای روح این غذای معنوی هست. ولیس بأن طعمت و ان شربت، این نیست که تو طعام خوری و شراب نوشی و روح تو غذا گیرد.